با نماینده با عرض سلام و وقت بخیر هواداران و علاقمندان و مشتاقان گوشتین جذاب و دیدن گوشتینگیری گوشتین ملی تاجیکان با مجمع ورزشی قصر تنیس و ورزش‌های آبی شهر دوشنبه خوش آمده، جایی که قرار است پس از چند لحظه شاهد اولین مسابقات قهرمانی گوشتینگیری آسیا شویم یا با تعبیر معمول چمپیونات آسیا اوید به گوشتینگیری. درود بر شما هواداران و علاقمندان و عاشقان گوشتین ملی گوشتینگیری. این چهره که روی تصویر میبینیم این علی سیروج سحرخانی از امارات متحده عرب است که داور درجه بین المللی در اولین مسابقات قهرمانی آسیا یا با تعبیر معمول چمپیونات آسیا اوید به گوشتینگیری که اولین بار است در تاریخ ورزش تاجیک در شهر دوشنبه پایتخت تاجیکستان برگزار می شود و با مجمع ورزشی قصر تنیس و ورزش‌های آبی شهر دوشنبه خوش آمد میگویم شما رو دوستان عزیز هواداران گوشتین ملی. یادآور میشم که در همین گیلم دویم که گزارش مستقیم ما جریان دارد دو نماینده تاجیکستان با هم رقابت خواهند کرد. یادآور میشوم همچنین در این رقابت سه داور به صفت قضاوت کننده در این رقابت مداخله خواهند کرد، یعنی داوری میکنند داوری روی گلم که قبلا برای شما یادآور شدم از امارات متحده عرب است علی سیروج و دو داور دیگر که او را کمک میکنند از کره و همچنین از افغانستان و این چهره ها که همکنون معرفی میشوند همراز رجبوف با لباسهای سفید و حق نظر نظرف با لباسهای سبز است. روی پیراهن یا لباس های این چهره ها که مقدسات ملی هم تجسم شده است. دوستان عزیز این هم آغاز اولین مسابقات قهرمانی گوشتینگیری آسیا در تاجیکستان شهر دوشنبه و امروز 27 ایون سال 2023 روز وحدت ملی تاجیکستان هست و این روز رو با تبریک و با شکرگزاری از فضای وحدت و صلح و صلاح و استقلالیت کامل تاجیکستان گزارش امروزه را شروع میکنیم و در دسته وزن 86 کیلوگرم رقابت ها را پیگیری داریم دوستان عزیز، جایی که دو چهره آشنا از گوشتین ملی گوشتینگیری تاجیکستان در برابر همدیگر حق نظر نظرف سمت چپی مقبول و پسندیده او در حال اتفاق افتادن بود، یک گیر انداخت از بیرون پای حریف به وسیله پای خود به همان قسمتی که خمگشت زانوی او در حال به اجرا در آمدن بود، در حال اصول را به اجرا در آوردن اما موفق نشد. در جست نوبتی ببینیم اکنون چی خواهد شد. حق نظر نظرف که در گوشتین جودو هم بارها اشتراک کرده ولی بختش در گوشتین جودو چندان باورار و آمد نکرده است، چون در رقابت های بین المللی در گوشتین جودو در دور اول رقابت ها پیوسته مغلوب می شده و همراز رجبوف باشد او در مسابقات سامبو قبلا هم اشتراک کرده است. در گوشتین سامبو نیز دستاوردهای شایسته تحسین دارد و در گوشتین ملی در همین سال 2023 رقابت و هنرنماییش برای به دست آوردن شاه جایزه ها در مسابقات داخلی جمهوریوی که در آستانه تعطیل جشن نوروز بین المللی شده میگذشتند خیلی شایسته بودند. همکنون بعد از گذشتن حدود 2 دقیقه
بجز یک کور، یک ورودی معمولی، حرکات سرپا و کمری به این ترتیب یک امتیاز برای همروز رجبوف در پی خواهد داشت. نه معذرت، حق نظر نظروف در پی دارد. امتیاز اولین رو میگیرد. همروز رجبوف پیشتاز است در این، نه حق نظر نظروف پیشتاز است. همروز رجبوف که از او ستایش شد، بعضا واقعا با همان حرکات معمولی و همون فند و ترفندهای جذاب بعضا از خود درک میدهد. دو ورزشکار تاجیک در اولین مسابقات بین المللی و یک حرکات دیگری حق نظر نظروف به این وسیله توانست که همروز رجبوف را از پای در آورد و برتری خود را در بخش حرکات معمولی هم به نمایش گذاشت. اگرچه به نظر می رسد هر دو ورزشگر در حالت اولیه معمولی ورزشی قرار دارند یا همون فرم خوبی ورزشی هستند، اما از جانب دیگر آنچنان که به نظر می رسد حق نظر به این مسابقات آمادگی خوبتر دیده است و به همین ترتیب پهلو حلال با عمل کرده حق نظر نظروف، داوری مرکز از عربستان علی سیروج، دستی حق نظر نظروف رو بالا برداشت. حق نظر نظروف به مرحله بعدی رقابت ها می رود. از روی سیستم دوری این رقابت ها برگزار می شوند. دسته وزنی 86 کیلو حق نظر نظروف در مرحله دوم و رقابت های مرحله مقدماتی ادامه دارند. حق نظر هم خیلی خوش درخشید در مرحله اول قبل از انجام وقت اساسی. داوران هم خوب داوری کردند. یادآور میشم که 3 داور بود، از افغانستان بهزاد منصور، از عربستان علی سیروج و از کره لی جین گیل. و این هم حرکات تاکتیکی تکنیکی حق نظر، اصول کمری رو دیدیم که چگونه به مورد استفاده کرد و به همین ترتیب کار شایسته او در کمتر از 5 دقیقه وقت معمولی اتفاق افتاد. حق نظر نظروف به مرحله دوم می رود و برای همروز رجبوف باشد متاسفانه مرحله اول چندان خوشایند پشت سر نشد. همکنون دوستان عزیز داور مرکز مورد قربانوف از فدراسیون روسیه است که این رقابت را داوری میکند. با یک تک سفید یا لباسای سفید ورزشگر ازبکستان است این یاشناربک اوراقوف و این هم ورزشگر از لیبیا حدید ایلیاس. دو ورزشگر که همکنون در مرحله اول رقابت را شروع میکنند. نماینده ازبکستان گفتیم با لباسهای سفید است، نماینده جمهوری تاجیکستان
لبنان با لباسهای سبز است. در همان لحظه اول ورزشگر ازبکستان به نظر برسد آماده تر است. داری کنجی داری درجه بین المللی نماینده جمهوری تاجیکستان در گیری یا همان جهد و تلاش های اول ورزشگر ازبکستان پرکارتر بود، کارش بهتر به نظر می رسید. با این دلیل با ورزشگر لبنان یک آگاهی دومین بار آگاهی و این تنبیه خواهد شد و یک بار دیگر همین اتفاق اگر بیفتد یا همین کار صورت بگیرد پس ورزشگر لبنان از دور رقابت ها خارج خواهد شد. و یک عملکرد جذاب پرتاب سراپای ورزشگر ازبکستان را دیدیم که چگونه اتفاق افتاد. آنچنان که گفتم از آغاز ورزشگر ازبکستان آماده به نظر می رسید و این پرتاب را در گوشتین ملی حلال می گویند، اما به تعبیر دیگر یک امتیاز است که کامل هست. یشنربک اوراقوف در مرحله اول خیلی خوش درخشید و به مرحله بعدی می رود. این هم مخلصانه که تبریک میکنند ورزشگر ازبکستان یشربک را. ببینیم نوارهای سوز کرده شده را چگونه پرتابی سراپا به این وسیله اتفاق افتاد. خیلی جالب بود. به سمت راست قپید ولی ورودش به سمت چپ. ببینید چگونه فریب نظر داد هم آوردش را، یا حریفی که گمان میکرد اجرا به سمت راست باشد ولی به سمت چپ اتفاق افتاد. یکی از عامل‌های موفقیت ورزشگر ازبکستان همین بود که به دو سمت کار میکرد. اکنون داوران هم بعد از هر یک رقابتی وضع میشوند. دوستان عزیز، این طبق مقررات فدراسیون بین المللی گوشتنگیری هست. داور از تاجیکستان خواهد بود و ورزشگرانی که هم اکنون دعوت شدند، ورزشگر از پاکستان بایق محمد ابراهیم با لباسای سفید از سمت چپی تصویر هست، با لباسای سبز باشد اسیلبک اولو جمالبک از قرقیزستان. رقابت های بین المللی گوشتنگیری دوستان عزیز در رشته این سنت قدیمه تاجیکان گوشتین ملی. ببینید چگونه تعداد زیادی کشورهای از آسیا به تاجیکستان تشریف آوردند و این است وسیله معرفی فرهنگ و تمدن گذشتگان به وسیله شخصیت های ابرمرد جمهوری که اقدام شایسته و نجیب را راه اندازی کردند، پیگیری میکنند تا
با این وسیله جهانیان به یک ملت ورزش دوست بودن ما قائل شوند. یک پرتاب سریشانه. داوری مرکز هم فوراً این رو پهلو داد. یک پهلو به ورزشگر قرقیزستان اسیلبک اولو جمالبک خیلی خوب کار کرد. داور مرکز رحمان علی شریپوف در همان لحظه اول و یک بار دیگر پرتاب معمولی بالای شانه اسیلبک اولو جمالبک در این مرحله هم بسیار ماهرانه کار کرد. 2 مرتبه با همان اصولهای جذاب و دیدنی گوشتنگیری کار حریفش را تمام کرد و با این وسیله به مرحله دوم رفت. دستی غالب هم بلند برداشته شد و اکنون خواهیم دید که چی اتفاق می افتد در رقابت های بعدی. اما منتظر نوارهای سوس کرده شده هستیم و ببینیم لحظه های جالب، جزئیات فنی آن حرکت چگونه اتفاق افتاد. هواداران و علاقمندان گوشتین جودوی تاجیک نورسان که خیلی تشنه دیدن پرتاب های جذاب و دیدنی هستند هر یک غالب رو تبریک میکنند. این است محبتی هواداران به گوشتینگیری. ببینید چگونه سمت چپ رو به مورد قپید، از سمت چپ هدف قرار گرفت، با دستی راست بسیار خوب قپید، دستی چپ حریف رو هم مورد هدف بسیار ماهرانه قرار داد. ببینید چگونه این اتفاق افتاد. با جفت زانو بالای گلم نشست و بعدا همان اصول مورد نظرش رو 2 مرتبه اجرا کرد. پیاپی با شیوه پرتاب جذاب و دیدنی بالای شانه پیروز شد. اکنون داوران وزن میشوند دوستان عزیز و رقابت چهارم رو خواهیم دید. خسرو شویف داور درجه بین المللی گوشتنگیری اکنون رقابت چهارم را که ما و شما تماشا خواهیم کرد داوری خواهد کرد و داوران دیگر از پاکستان و همچنین از عربستان کمک خواهند کرد و چهره های آشنا که به صحنه رقابت ببرند مخلصا را ببینید چگونه تشویق میکنند. و فعلا ورزشگر ازبکستان با لباس های سفید از سمت چپ است. عمر بازاروف در برابر توقتبک ایدربک ورزشگر قزاقستان هست. در کشورهای آسیا به ویژه در آسیای مرکزی واقعا این نوع از کشتی یا گوشتین تاجیکان خیلی توسعه یافته است، خیلی معمول و مشهور است و از این رو احتمال می رود که در رقابت های امروزه مسابقات قهرمانی گوشتنگیری آسیا ورزشگران از آسیای مرکزی بیشتر بدرخشند. حکیمov Karamatullo نماینده جمهوری تاجیکستان با رسولov Umar جمهوری تاجیکستان. مرحله اول که مبارزه برای قپیدن موافق است کسی موفق نمی شود تا همان بخش قپیدن را خوب بگیرد. داور مرکز خسروشاه هم برای وسعت یا سرعت بخشیدن در عین کار به آنها یک بار آگاهی داد. کار معمولی همان هلوکی
سراپا از داخل پا به نتیجه به نظر می رسد، ولی این اصول مورد نظر ورزشگر ازبکستان بود، عمر بازاروف. اکنون داور رقابت را منع می کند و خواهیم دید که چی اتفاق می افتد. با ورزشگر قزاقستان با دلیل کمکاری یک آگاهی می دهد. اکنون موقع قپیدن هر دو هم از کمربند رجوع میکنند تا بقپند، ولی پرتاب کمری ورزشگر قزاقستان توکتابک ایدربک با ثمر نبود. The winner, representative of Islamic Republic of Iran, Hassan Guruhi. در این بخوری اولمپیاد نصیبی نماینده جمهوری اسلامی ایران حسن گروهی از سبب جراحت برداشتن ورزشگری اردو. باز هم همان شیوه مبارزه و ببینید این پهلو است، بله بدن یک بدن با ورزشگر ازبکستان. در یک بخش ضد حمله موفق شد و ورزشکاران و یک پرتاب جوابی بسیار ماهرانه زور بازو به نمایش گذاشته شد از سوی ورزشگر قزاقستان. به نظر می رسد ورزشگر قزاق در این رقابت بهتر است. توکتابک ایدربک. اگرچه یک آگاهی داشت در لحظه های اول مبارزه و خواهش میکنند که یک مراتبه نوارهای آهسته را منظور کند و حالا نوارهای سست کرده شده را خواهیم دید. به این وسیله اصول کمری به اجرا درآمد. اینجا داور پهلو داد، اما داوران کناری میبینند چه اتفاقی افتاده. هیئت داوران نوار تکراری رو میبینند بارها و حلال بها گذاری می شود. دوستان عزیز، بعد از آنه که داوران مداخله کردند یا دخالت کردند در عین نوارهای ویدیویی، این حلال داده شد، ولی بعدا برهم و درهمی به نظر می رسد دوستان عزیز، ولی اون پهلو بها گذاری شد و رقابت ادامه می آورد. در تابلو تماما چیز دیگر به نظر می رسید. یعنی داور پهلو می گفت شاید و یک بار دیگر اکنون یک چرخشی که صورت گرفت، این بدن شاید باشد یا پهلو، اما داوران قضاوت میکنند و خواهیم دید که چی اتفاق میافتد. یک پهلو با ورزشگر ازبکستان شور و شوق مخلصان را هم میشنوه. دوستان عزیز، من هم یک لحظه سکوت میکنم و ببینید که مخلصان چگونه تشویق میکنند. از و یک پرتاب دیگر کمری ولی ضد حمله. این هم اگر پهلو باشد پهلو حلال خواهد بود. ورزشگر قزاقستان هم خیلی ورزشگر ماهر بود، اما ورزشگر ازبکستان در حمله های جوابی ماهرتر به نظر می رسید. مخلصانی که شور و شوق برمی انگیزند دوستان عزیز، ورزشگر ازبکستان در این مبارزه مشکل گذر برنده می شود. عمر بازاروف در برابر توکتابک ایدربک در مرحله اول برنده شد و به مرحله دوم رقابت ها می رود.
خیلی ماهرانه عمل کرده که صورت گرفت. حرکات فنی تکنیکی رو از زاویه های گوناگون در نوارهای سوس کرده شده با هم خواهیم دید. ببینیم چگونه صورت میگیرد. و این هم ضد حمله اول بود و با این وسیله ببینید چگونه ورزشگر قزاقستان در ابتدا کاری خوبه کرد. حمله های جوابی، بعدن یک پرتاب کمری خوبه. داور بدن گفت. ببینیم این بدن بود که این پهلو بود که اتفاق افتاد. بعدن سر این قضاوت شد و پهلو بها گذاری شد. با این وسیله از دو زاویه کارگردان ما با مرز تماشا میگذارد. 3 مراتبه. بله ورزشگر ازبکستان باشد در ضد حمله ها بسیار خوب کار کرد. ببینید چگونه دو پهلو اتفاق افتاد. این هم پهلوی اول بود و پهلوی دوم هم به همین وسیله بود. داور درجه بین المللی از ازبکستان است که این رقابت رو داوری خواهد کرد. ابراهیم کریموف. و این رقابت پهلوان تاجیکستان کرامت الله حکیموف. این چهره که روی تصویر میبینیم یکی از ورزشگران ماهر در حرفیتش در صحنه رقابت های بین المللی هنرنمایی کرده است. عمر رسولوف هماورد او هست. هر دو ورزشگر از همدیگر شناخت خوب دارند و ببینیم چی اتفاق میافتد. با گیرد گفتن داور یعنی شروع رقابت رو میبینیم و ببینیم مخلصان عجب تشویق میکنند. شور و شوق مخلصان خیلی جذاب و شنیدنی هست. ببینیم اکنون چی اتفاق میافتد دوستان عزیز. در این باخوری المپیاد نصیبی نماینده جمهوری ازبکستان آرتیوم شتوربابی. The winner, representative of Uzbekistan. دو ورزشگر که در رقابت‌های داخل جمهوری با هم رویارو شدند اکنون در رقابت مسابقات بین المللی گشتنگیری با هم رقابت خواهند کرد. موقعیت خوبی قپیدن کرامت الله از قسمت پشتی حریف، اما ضد حمله رو هم از سوی عمر دیده که نتیجه نبخشید. در مبارزه برای قپیدن خوب کرامت الله در اینجا ممتاز هست. کرامت الله برتری دارد. ورزشگران ناماشنای تاجیکی به صحنه رقابت میبرایند شور و هیجان بیشتر میشود. عمر رسولوف پرتاب معمولی بالای شانه رو به اجرا درآورد اما موفق نشد و با دلیل کمکاری یک آگاهی به کرامت الله حکیموف. ببینیم در ادامه چه اتفاق افتاد. 2 دقیقه از وقت معمولی سپری می شود. مبارزه برای موقعیت قپیدن مساعد. و ببینیم اکنون از دست حریف هدف قرار گرفت عمر رسولوف، اما بعضا فقط با همون تمام قدرت به دست حریف حمله کردن بعضا همون عامل های آسیب رسان رو هم دارد. عجب شور و هیجان دوستان عزیز. این
این مسابقات که مسابقات تاریخی است دوستان عزیز و جهانیان بار دیگر ثابت خواهد کرد که چگونه تاجیکان برای معرفی کردن فرهنگ و عنعنات ملی خویش تلاش میکنند و این قدم های استوار از سوی دستاندرکاران خواهد بود. ابرمردانی که برای معرفی کردن تاجیکستان صاحب استقلال به این وسیله خیلی جهد و تلاش میکنند. داوران در مورد ورزشگر کمکار شاید قضاوت میکنند. یادآور میشوند داور مرکز ابراهیم کریموف از ازبکستان، داوران کناری از فدراسیون روسیه مراد قربانوف و همچنین از عربستان علی سیراج هستند. قضاوت داوران چی است؟ هیچ اتفاق نیفتاد و رقابت ادامه می‌یابد. مبارزه در بخش سراپا تعادل حریف یا موازنت رو برهم زدن، در بخشی که قپیدن رو موفق میشوند چندان موازنت رو برای برهم زدن با کسی از این ها میسر نمی شود. اکنون بار دیگر هم بعد از یک لحظه توقف مبارزه ادامه می‌یابد. برای از موازنت برآوردن هر دو هم کوشش میکنند، ولی بخش قپیدن که هر دو هم از سر آستین بیشتر قپیدن چندان موفقیت آمیز نیست. و پرتاب سمت چپی عمر رسولوف چند مراتبه اتفاق می افتد و آنچنان که گفتم هدف فقط از دست حریف گرفتن بعدن اجرای اصول. این آگاهی دارد به ورزشگری که چنین کار میکند، یعنی هدفی که بر سلامت حریف میتواند آسیب رسان باشد آن مورد آگاهی قرار خواهد گرفت، یعنی به آگاهی داده خواهد شد و بعدا آن ورزشگر تنبیه می شود، یعنی از دور رقابت ها حذف می شود. بار دیگر هم همان پرتاب سراپای عمر رسولوف اتفاق می افتد. در ضد حمله کرامتلو تا اینجا در ضد حمله کار چشم رس نکرده. ببینید چگونه حمله های پیاپی به یک سمت صورت می گیرند از سوی عمر رسولوف. 55 ثانیه وقتی معمولی فرصت است. کرامتالله اکنون شاید به خود بیاید، اکنون شاید برای اجرای اصول اقدام بگیرد، ورود شود. ببینید موقع قپیدن رو خوب شروع میکند، اما در حال ورود و این هم ضد حمله باید باشد صورت بگیرد. مربی کرامتالله هم از سالن برگزاری مسابقات چگونه داد و فغان دارد، چگونه فریاد میزند و به همان ندای با حرارت به کرامتالله توصیه میدهد. محمد عطا عباس نژاد یکی از داوران که یکی از مربیان که به کرامتالله آموزشی گشتینی هم جدا هم گشتینگری را داده. از نگاه روانی خیلی مربی ماهری هست که در وقت مخلصان خاموش هستند سکوت میکنند، صدای او به گوش میرسد و با این ترتیب هر دو ورزشگر همان 5 دقیقه معمولی را بدون اجرای یگان اصول جذاب به پایان بردند. ضد حمله هم صورت نمیگیرد. وقت تمام شد دوستان عزیز. به این ورزشگران اکنون وقتی اضافی 3 دقیقه وقت تلف شده به ورزشگران
وقتی ایلوگی رو ببینیم چگونه استفاده میبرند. وقتی در گوشتین ملی ما وقتی اضافی داده می شود یا وقتی که تلف شده نتیجه نداده 3 دقیقه وقت اضافی است، اما این وقت هم می تواند مجازاً وقت طلایی باشد. اما راوی این چارابینی که گلدنسکا گفت بیشتر گلدنسکا در گوشتین جودو معلوم و مشهور است و پرتاب سر شانه دیگر باره به سمت راست از سوی عمر رسولوف بیشتر کار کرده. یک داور بدن گفت و داور دیگر خاموش بود. از این رو داور مرکز هم که امتیاز نداد، نتیجه همون آگاهی هایی که هر دو دارند 1-1 است. و این هم آگاهی دوم و آگاهی دومی که به تنبه تبدیل می شود و این معنای ناکامی را در مرحله وقت اضافی داره. به همین ترتیب رسولوف عمر در این رقابت آماده به نظر می رسید و او بیشتر در اصولهای پرتابی جهد و تلاش می کرد و جهد و تلاش او باعث شد تا در این رقابت برنده شود. در رقابت کرامت الله و عمر رسولوف آنچنان که دیدیم حرکات جذاب و دیدنی صورت نگرفت، ولی با دلیل پرکارتر بودن عمر رسولوف برنده شد. مخلصانی که تشنه دیدن رقابت های جذاب و دیدنی هستند و در گلیم ما هم داوران عوض می شوند و هواداران و علاقمندانی که به تشویق گوشتنگیری مورد علاقه یا نظرشان آمدند. داوران از ازبکستان، فدراسیون روسیه و تاجیکستان رقابت نوبتی را داوری خواهند کرد و این داور پیرومقولوف همراقول داور درجه بین المللی از ازبکستان است و به او کمک خواهند کرد داوران از تاجیکستان خسروشاه شایف و از روسیه مراد قربانوف. در این باخوری المپیاد نصیب نماینده جمهوری تاجیکستان مسلمبک کرینا. اکنون رقابت در میان پهلوانان از سینگاپور شوا توا ماسون با لباسای سفید با یک تک سفید است. او در برابر ورزشگر از افغانستان رقابت میکند. دوستان عزیز، فرید نظری محمد اجرای اصول معمولی پرتاب سر شانه را دیدیم که چگونه اتفاق افتاد. یک پهلو امتیازی خوبه را ورزشگر افغانستان
نظری محمد فرید به دست آورد. خیلی ماهرانه بود اجرای اصولی که صورت. یک بار دیگر هم همان اصول کمری بسیار ماهرانه صورت گرفت. دوستان عزیز عجب پرتاب جذابی کرد محمد فرید نظری. هماوردش از هندوستان را در همان دقیقه اول در 30 ثانیه مبارزه از صدر راه برداشت. England number 2, the winner from Afghanistan, Nazari Muhammad Farid. نظری محمد فرید خیلی شایسته هنرنمایی کرد. اصولهای کشتی یا گشتین را خیلی خوب آموخته. پرتاب‌های جذاب داشت. شاید از پرتاب‌های دیدنی ترین رقابت را به نمایش گذاشته باشد. ببینید چگونه اصول کمری را به اجرا در آورد. این امتیاز اول پهلو بود که به دست آمد دوستان عزیز و بعدا به همین وسیله کار کرد. ورودی خوب به وسیله کمر داشت. ببینید چگونه دو پای حریف به هوا بود و بعدا اجرای اصول کمری در حالی که با دست بسیار موفقیتانه قپیده بود جذاب و دیدنی صورت گرفت. اکنون بر رقابت بعدی توجه میکنیم، جایی که پهلوان هندوستانی با لباسای سفید است. او در برابر هماوردش از جمهوری اسلامی ایران قوی بازو مسعود براتلی خیلی ماهرانه هنرنمایی کرد. براتلی که در رقابت‌های گذشته مسابقات بین المللی گشتین ملی اشتراک کرده بود، تجربه خوب کسب کرده و ببینید چی یک پایزنی سره داشت و این موفقیت آمیز بود. یک بدن و یک پهلو، اما دو داور پهلو بهاگذاری کردند و به همین ترتیب قوی بازو مسعود براتلی در مرحله اول در مدت 1 دقیقه و 35 ثانیه برنده شد. خیلی ماهرانه عمل کرد. قوی بازو در رقابت‌های گشتین ملی در آستانه نوروز هم در تاجیکستان حضور داشت و امروز اکنون توجه جهانیان به تاجیکستان بیشتر شده. چقدر گردشگران سیاحان به تاجیکستان میآیند به خاطر دیدن گشتینگیری، به خاطر دیدن این مسابقات. امروز بسیار گام استوار برداشته شد دوستان عزیز و این نوار سوز کرده شده رو ببینیم یک بار دیگر. قوی بازو چگونه پایزنی خوب کرد، پهلو و امتیاز کامل حلال رو به بار آورد. با این وسیله ببینید تعادل حریف رو خوب کنترل کرده توانست قوی بازو.
و همین ترتیب دوستان عزیز خیلی ماهرانه عملکرد ورزشگران را دیدیم که اتفاق افتاد. دعوت کرده می شود نماینده جمهوری تایپی چین چن ها چون. Vizbrinyakta, representative from Kyrgyzstan, Rusubekova Alana. اکنون دوستان عزیز بر رقابت بانوان توجه میکنیم. در دسته وزن 52 کیلو در همان لحظه اول چنان که مشاهده کرده ورزشگر قرقیزستان آلانا ریسکیلبکووا با یک حرکات خوب یک امتیاز گرفت. او در برابر ورزشگر از جمهوری اسلامی ایران قرار میگیرد و آنچنان که مشاهده کردیم در این مبارزه ورزشگر قرقیزستان پیشتاز است. 2 مرتبه اجرای اصول کرد و هر دو هم به امتیاز بدن آورده رسانید. ورزشگر ایران شبانی فاطمه جواد محمد کریم. Ingilem number 1, white representative of Malaysia, Muhammad Aziz, with representative of Kazakhstan, Jumabek Mirjan. رقابت زنان هم در گشتین ملی گشتینگیری خیلی شایسته هست دوستان عزیز. بیشتر از نصف رقابت سپری شد و آنچنان که مشاهده میکنه ورزشگر قرقیزستان در این رقابت از نگاهی
اجرای اصول های معمولی خیلی ماهرتر کار میکند. خیلی به نظر میرسد آماده است. در وزنی تا 78 کیلوگرم بعد این مخوری تیاری بیند نماینده جمهوری تاجیکستان میرزا جمیل رمضانov و نماینده جمهوری تاجیکستان رحمت الله بیگ فرهادov. در گیلمی رقم دو بعد وفوری تیاری بیند نماینده سینگاپور چو جواخاو با نماینده جمهوری ازبکستان محمد کریم خورمov. و سیومین بدن است که با این ورزشگر قرقیزستان داده می شود. از نگاهی حرکات معمولی گوشتنگیری ورزشگر قرقیزستان نسبت به هماوردش از جمهوری اسلامی ایران خیلی برتر کار میکند. خیلی کارش دیدنی تر هست و از این لحاظ در صورت تمام شدن وقت معمولی ورزشگر قرقیزستان در این رقابت برنده خواهد شد. آلانا ریسکولبکووا مربی ایرانی آنچنان توصیه می‌دهد که آستینش را جمع کن. ببینید عجب توصیه با آن معنا که وقتی سر آستین حریف را محکم میگیرند و این باعث به آن می شود که همون مرحله قپیدن ماهرانه صورت بگیرد. در مرحله قپیدن موفق شوند اگر ورزشگران پس می توانند اصول های مورد نظرشون را اجرا کنند. اکنون موقع قپیدن موافق تر برای آلانا. و آخرین فرصت از وقتی معمولی رقابت و یک پهلوی دیگر با آلانا و به همین ترتیب 6 ثانیه دیگر تمام می شود و آلانا به مرحله دومی رقابت ها خواهد رفت. داور مرکز از فدراسیون روسیه مراد قربانوف با رمز اشاره وقت تمام اکنون اکتفا خواهد بخشید به این رقابت و دستی آلانا ریسکولبکووا در مرحله اول برنده می شود. به مرحله بعدی رقابت ها خواهد رفت. مخلصانه که تبریک میگن. ببینید چگونه با صداقت و صمیمیت تبریک میکنند هر یک ورزشگر رو که در این رقابت برنده می شود و این هم از شور و هیجان درک میدهد. ببینیم چگونه جزئیات فنی برای از پای درآوردن حریف رو آلانا ریسکولبکووا با اجرا درآورد. با همون گیر انداختن پای حریف به وسیله پای خودش در ابتدا امتیاز گرفت و بعد از آن در اصولهای معمولی با قدرت زوری بازو توانست که برنده شد. 3 بدن داشت و بعداً یک پهلوی دیگر هم گرفت. با این وسیله به نظر می رسد که آنچنان که گفتم در کشورهای آسیای مرکزی گوشتین خیلی توصیه یافته است. گوشتینگیری و اکنون داور که عوض می شود دوستان عزیز، داور درجه بین المللی
خسروشاه شایف این رقابت رو داوری میکند. این چهره که روی تصویر نزدیک هم مشاهده میفرمایید و داوران دیگر که او رو کمک میکند از افغانستان بهزاد منصور و همچنین از عربستان داور دیگر بعد داور مرکز کمک خواهند کرد. و ورزشگر ناماشنای ازبکستان به صحنه رقابت میبراید. یکی از پهلوانان ممتاز است. این چهره که روی تصویر مشاهده میفرمایید از سمت راست تصویر این محمد کریم هست. محمد کریم خرموف چهره که در رقابت‌های گشتینگیری تاجیکی در گشتین ملی در آستانه نوروز بین‌المللی پیوسته به تاجیکستان می‌آید. خرموف محمد کریم بنابر سبب نبرآمدن حریفش به صحنه رقابت خو جین هاو از سنگاپور او دست بالا می شود و بدون رقابت در مرحله اول پیروز می شود و به مرحله بعدی رقابت می رود. امروز در بخش سنگین وزن ها رقابت های چالش برانگیز زیاد خواهد شد. رقابت های جذاب و دیدنی. از این رو شبکه تلویزیونی ورزش را پیگیر باشید تا اتفاقات ورزشی مهمی روز را با هم ببینیم. اکنون دوستان عزیز رقابت سنگین وزن ها را پیگیری میکنیم، جایی که جذابیت و همچنین شور و هیجان در آنجا بیشتر هست. ورزشگر قرقیزستان بکبولات توکتاگانوف با لباسای سفید است. او در برابر هماوردش از بنگلادش هست، کبیر محمودول کبیر، ورزشکاری که نسبتاً قامتش پستر است در قیاس با ورزشگر قرقیزستان و سنگین وزنی که از قرقیزستان اکنون در این رقابت ها شاید هماورد باشد برای پهلوانان ناماشنا و چهره های شناخته شده. موقعیت قپیدن ورزشگر بحرین موافق، ولی پرتاب کمری را ببینید چگونه اتفاق افتاد. عجب جذاب بود. در همان لحظه اول داور امتیازی کامل حلال را به تعبیر
معمول گوشتین ملی به ورزشگر قرقیزستان داد. بکبولات توکتوگانوف بسیار ماهرانه اجرای اصول کرد و در مرحله اول مقتدرانه ظهور شد. خیلی جذاب اجرای اصول کرد. ببینیم نوارهای سوس کرده شده را اصول معمولی کمری با این وسیله اتفاق افتاد. جایی که موقعیت است خوب میقپند از قسمت کمر حریف و بعدا با وسیله ورود با کمر خود و یکم اصول ضربه آیی اجرا کردن و بعدا حریف رو به بالا برداشتن و پرتاب کردن. خیلی جذاب و دیدنی بود. عجب استاکارانه اجرا کرد آن اصول مورد نظرش رو و با تشکر از کارگردان که نوارهای آهسته کرده شده را بسیار ماهرانه به ما منظور میکند و جزئیات را خوب میبینیم و همان حرکات فنی بسیار ماهرانه سوی کارگردان ما به نمایش گذاشته می شود. اکنون دوستان عزیز سنگین وزن‌هایی که به صحنه رقابت میبرایند با لباس‌های سفید ورزشگر افغانستان منصور سروری، با لباس‌های سبز باشد محسن حسام‌الدینوف. حسام‌الدینوف چهره آشنا و مشهور است برای هواداران و علاقمندان جودوی تاجیک که بارها در صحنه رقابت‌های داخل جمهوریوی در تاجیکستان اشتراک کرده است. و ببینیم اکنون آیا ورزشگر افغانستان توان مشکل ایجاد کردن در برابر محسن را دارد، چون در همان لحظه اول بسیار محکم درگیر شدند. ولی محسن هم او عنوان قهرمانی جهان در گشتین کرش را دارد که چندان فرقیت از گشتین ملی ما ندارد. ورود محکم ورزشگر سفید پوش را دیدیم، سرور منصوری، ولی یک جواب محکم محسن هم باعث به گرفتن یک بدن شد. سرور منصوری با لباس‌های سفید است. محسن حسام‌الدینوف این چهره ناماشنا با یک تک سبز در لحظه های اول درگیری آنچنان که مشاهده کردیم منصور سروری خیلی چابک و خیلی با سرعت عمل میکرد و قدرتش هم خوبتر هست، قدرتی برتر دارد و ببینیم چی اتفاق میافتد در ادامه مبارزه. موقعیت خوبی قپیدن از سمت پشت و با این وسیله وارد شدن. محسن هم از پای نمی افتد چون قدرت و توانایی هایش خوبتر به نظر می رسد.
رقابت به نظر می رسد سرعت دیگر می گیرد و آنچنان که مشاهده می کنیم دوستان عزیز، پیشروی محسن حسام الدینوف ممتاز در رقابت های گوشتنگیری یک حریف سرسخت ایستاده. راستی از دستاوردهای این چهره چندان اطلاع نداریم. و آنچنان که داور افغانستانی به من اطلاع داد، اما این چی است؟ حلال. حسام الدینوف نهایت کار خود را کرد و نو می گفتم که داور افغانستانی اطلاع داد که ورزشگر با اسم منصور سروری مدال برنجی مسابقات آسیایی در سالن بالا پوشیده را در کارنامه دارد. در ترکیه هم مدال برنجی داشته، ولی حسام الدینوف که قهرمان جهان در رشته کورش است کار خود را کرد. در یک ضد حمله بسیار خوب کار کرد، اگرچه برایش مشکل بود، ولی به هر حال حسام الدینوف ماهرانه هنرنمایی کرد و ببینیم نوارهای سوز کرده شده را به این وسیله یک بار دیگر به سمت چپ اجرای اصول کرد. اینجا برای امتیاز کامل نبودن این رقابت چندان گمان و شبهه نخواهد بود، چون محسن حسام الدینوف خیلی کار خوبه کرد و با این وسیله ببینید چگونه هم با پای و هم با کمر خوب کار کرد و تعادل حریف را هم مشخص کرده توانست. با یک تکی سفید نماینده جمهوری تاجیکستان کریمزاد نوروز، با یک تکی سبز نماینده جمهوری تاجیکستان فیردوس اولیما. اکای کی ای میگیریم. نه ای میگیرم. اکنون دوستان عزیز داوران هم عوض می شوند. داور مرکز از فدراسیون روسیه، این چهره که روی تصویر نزدیک می بینیم، مراد قربانوف ورزشگران را به دور گلیم دعوت می کند و اکنون رقابت شروع خواهد شد. خورشید مجیدوف با لباسهای سفید است. این پهلوان ناماشنای تاجیک که در کارنامه‌اش دستاوردهای شایسته دارد و خورشید مجیدوف در برابر حریفش از عراق رقابت میکند. مهند حسن حیدر با لباسهای سبز است و ببینیم چی اتفاقی میافتد. در همان جست اول پرتاب جذاب و دیدنی خورشید مجیدوف حریفش را غافلگیر کرد. یکی از جذابترین پرتاب ها را به اجرا در آورد خورشید مجیدوف، پهلوان ناماشنای تاجیک که در کارنامه‌اش دستاوردهای شایسته تحسین هم از جودو دارد هم از گوشتنگیری. قهرمان تاجیکستان در سال 2023 در رشته گوشتن ملی هست. خورشید مجیدوف ماهرانه و با اقتدار تمام در همان لحظه اولی به حریفش درگیر شدن مبارزه برد. یک بار دیگر تماشا کنیم. جفتی آستین حریف را مورد هدف قرار داد و به این وسیله ببینید چگونه کار خوبه را به سامان رسانید. اصول مورد نظر خورشید مجیدوف پرتاب سر شانه به این وسیله ببینید به سمت چپ اتفاق افتاد. یکی از جذابترین پرتاب های امروز خواهد بود.
جمهوری اسلامی ایران شهباز اکنون رقابت‌های ورزشگران دسته سنگین وزن بر رقابت ادامه می‌دهند. از کره هم ورزشگران ماهر به تاجیکستان آمدند. وانگ چنگ هیون ورزشگری که با لباس‌های سفید است، او در برابر شهباز ورانلوف فرزین حمزه‌علی ورزشگر از جمهوری اسلامی ایران است با یک تک سبز. داور مرکز از ازبکستان داوری میکند. اجرای اصول پرتاب بدن بهاگذاری می شود یا نه؟ باید شود. بدن برای ورزشگر ایران. بله، داور پیرونقولوف همراه قول این رقابت رو داوری میکند. در گیلمی رقمی دو بعد این را خوری تیاری بیند ورزشگرانی وزن جمعی 86 کیلوگرم نماینده جمهوری اسلامی ایران مرادی واقعا دوستان عزیز، در برابر اینکه امروز دستاندرکاران مسابقات خیلی زحمت کشیدن، کار شایسته کردند، امروز از نگاه تصویربرداری، از نگاه تهیه کردن این گزارش بدون شک و تردید میتوانم بگویم که کارگردان ما، هیئت تکنیکی ما، خلاص همه نفرانی که در این بخش کار میکنند خیلی تقویت یافتند و اجرای اصول معمولی هلوک بیرونی با وسیله پای راست ورزشگر ایران به مرحله بعدی می رود. شهباز ورانلو فریز حمزه‌علی خیلی کار خوب کرد. ورزشگر کره بانگ چنگ هیون رو در همان لحظه با اجرا در آوردن اصول غافلگیر کرد و به مرحله بعدی می رود. اکنون ببینیم چی اتفاقی افتاد. اصول های معمولی کشتی یا گوشتینگیری رو با اجرا در آورد و کارش هم خیلی خوب بود. اکنون ورزشگر ایران به سوی مخلصان می رود. ببینید این گونه مخلصان را هم قدر می کنند و این گونه مخلصان هم تشنه دیدار چهره ها هستند. ببینید آن اصطلاح معمولی سلفی یا گرفتن یک تصویر خاطروی رو هم می بینیم و این گوشتین ملی، گوشتینگیری ما یک گرند سلم رو میماند، یک گرند پری رو میماند که در رقابت‌های جهانی سالها دستاندرکاران IGF یا فدراسیون جهانی جودو تمرین کردند و با یک بار دیدن جریان ثبت گرند پری در تاجیکستان کارگردان ما خیلی آموزش گرفت با هیئت بخش تکنیکی و ببینیم بخش فنون یا فنی را که اجرا کرد ورزشگر ایران شهباز ورانلو خیلی ماهرانه بود. ورزشگر کره هم غافلگیر شد در همان یک آن واحد که تعادل او بر هم زده شد. روی تصویر مخلصان اشدی را میبینیم. این هم کریم مفس، یک تن از چهره های فدایی گوشتین ملی و دیگر مخلصانی که پیوندی واقعا خوبه دارن با گوشتین ملی گوشتینگیری. اکنون داوران عوض می شوند دوستان عزیز با هدایت داور مرکز از رسی مراد قربانوف. این چهره که روی تصویر نزدیک مشاهده می‌فرمایید و دو داور دیگر از کنار از عربستان، علی سیراج سحرخانی و همچنین داور دیگر از عراق است. اگر اشتباه نکنم که این رقابت رو قضاوت خواهند کرد و ببینیم اکنون And with green yaktak, representative of Kyrgyzstan, Esen Musayev.
اکنون دوستان عزیز باز یک رقابتی که قرار است دیدنی صورت بگیرد. زیوبک رشید پهلوان تاجیکستانی با یک تک سبز است. او در برابر هماوردش از جمهوری اسلامی ایران هست. جواد مرادی حیدرعلی. ببینیم چی اتفاق میافتد در این رقابت. ورزشگران ما سنگین وزنهای ما خیلی توسعه یافته هستند دوستان عزیز، خیلی رشد کرده هستند و ببینیم آیا کارشان در اینجا با موفقیت می انجامد. اما جوابی ورزشگر ایران را دیدیم. جواد مرادی در همان لحظه اول داوری مرکز ابراهیم کریموف امتیازی کاملی حلال رو به ورزشگر ایران داد و میگوید نوار سوز کرده شده رو ببینیم و ما نیز از کارگردان خواهش میکنیم تا آن لحظه رو روی تصویر آهسته به نمایش بگذارد و قضاوت کنند داوران از مانیتور کلان یک بار دیگر ببینند ضد حمله چگونه صورت گرفت. تعادل را خوب احساس کرد، تعادل را خوب احساس کرد و به این وسیله امتیازی بدن است یا حلال. اما در حال دفاع خوب چرخش خورد پهلوانی ما. این نباید حلال باشد دوستان عزیز، منصفانه میگویم، اما داور میگوید حلال است. داور این رو حلال بهاگذاری کرد و به همین ترتیب ورزشگر ایران جواد مرادی حیدرعلی در این رقابت برنده شد. و یک ضد حمله کار کرد. تعادل ورزشگر ما رو خوب مشخص کرد. جواد مرادی این چهره که روی تصویر مشاهده میکنید نزد مخلصان می روند و با این ترتیب ببینیم یک بار دیگر نوارهای سوز کرده شده را که کارگردان به ما منظور میکند. واقعا خوب احساس کرد که قدرت و توانایی رشید در پای راستش است و پای دیگرش در هوا بود و فعلا با او درگیر شد و خیلی کار خوبه کرد. اکنون داور مرکز از افغانستان، این چهره که روی تصویر میبینیم منصور بگزاد این رقابت رو داوری میکند و سنگین وزنها به مرکز میدان دعوت کرده، به مرکز گیلم دعوت کرده میشوند. این چهره که روی تصویر میبینید از پاکستان است. حمزه بت. هماورد او با لباسهای سفید از تایلند است. یا آن کیناسیپ. داور هم اجازه رقابت داد با همان صدای گیرد. ورزشگر تایلند در همان لحظه اول اجرای اصول ماهرانه کرد. سنگین وزنها قدرت نمایی کردند. واقعا شایسته کاری صورت گرفت. امتیازی کامل حلال برداشته می شود و بدن داده می شود. رقابت ادامه می یابد. اما ورزشگر تایلند با داشتن جوسه بزرگتر در این رقابت خوبتر هنرنمایی می کند. آنچنان که مشاهده می کنیم در بخش قپیدن در همان لحظه اول بسیار خوب هنرنمایی میکند. داور یک آگاهی به ورزشگر پاکستان داد و از نگاه فیزیکی موقعیتی خوبتر و همان حرکتی معمولی و این حلال هست. گمان میکنم در جهد اول که یک پرتاب خوب کرد آنجا هم پهلو بود. پهلو به همین ترتیب حلال
یک بار دیگر نوارهای آهسته را مشاهده میکنیم. با این وسیله اتفاقی واقعا غیر چشم داشته بود. یک ورزشکاری از این جوسه دقیقا هماوردش نسبت به او سبکتر بود. با این وسیله او را پرتاب کرد. واقعا تصویرهای خوب مشاهده کردیم. کارگردانی ما که توصیه یافته به نواربرداران یا تصویربرداران بسیار خوب فرمان میدهد تا این نوارها را روی تصویر بیارند. دوستان عزیز، آنچنان که گفتم این مسابقات قهرمانی گشتنگیری آسیا یک مسابقات درجه بین المللی گرند اسلم و گرند پری جودو را به یاد میآورد که ما بارها شاهد شدیم. و با شکرگزاری از فضای صلح و ثبات و وحدت ملی دوستان عزیز که امروز در کشور محبوبمان در پایتخت عزیزمان شهر دوشنبه این مسابقات را میزبانی میکنیم. مردم تاجیکستان هم در این فضای آسایشتگی به تماشا میآیند و به جهانیان هم به این وسیله فرهنگ و تمدن خویش را معرفی میکنیم. این چهره که روی تصویر میبینیم داور تاجیکستانی خسروشاه شایف بود و این داور رقابت نوبتی را داوری خواهد کرد و او را کمک خواهند کرد داوران از پاکستان و عربستان. و داوران هم عوض می شوند دوستان عزیز. داور تاجیکستان خسروشاه شایف همکنون جایگاه خود را عوض می کند. و داور که عوض شد از جمهوری عراق است، از کشور عراق. رقابت نوبتی رو داوری خواهد کرد و دو پهلوانی که همکنون به مرکز گلیم خوانده می شوند یا به بالای این صحنه رقابت ببرایند، نماینده از ایران قدرتی رضا محمد تقی و حق نظر نظروف در دور دوم رقابت ها همکنون رقابت جدی تر خواهد شد دوستان عزیز و دیدنی تر. مخلصان هم تشویق میکنند شروع هیجان رو ببینیم چگونه در فضای این مجموعه ورزشی طنین انداز است. حق نظر نظروف که در مرحله اول رقابت در برابر همروز رجبوف برنده شده بود و یک عملکرد جذاب حق نظر، هلوکی معمولی پیچ در پیچ که اجرا کرد، گیر انداخت واقعا با وسیله پای چپش. داور هم فوراً این را پهلو امتیاز داد. پهلوانان تاجیک واقعا بدون شک و تردید در برابر حریفانشان ماهر هستند. اصولهای خوب را به اجرا در میارند، اصولهای جذاب و دیدنی، اصولهایی که می توانند دیگر شک و تردید به میان نیارند.
آنچنان که به گوش میرسد مربی ورزشگر ایران توصیه میدهد که گارد اول را بگیر. دوستان عزیز، گارد گرفتن به آن معنی که ورزشگران هنگامی که روی حریف می ایستند و آن اقدام نخستینی که میکنند آن گارد گرفتن است. هدف برای قپیدن و به حریف نزدیک شدن به خاطر او را از پای درآوردن این را گارد میگویند. یعنی مبارزان بیشتر در ابیات کلاسیکی هم آنچنان که به نظر میرسد و مشاهده میکنیم گاردگیری میگویند. دوستان عزیز، و همچنین به گوش میرسد که میگویند با چپ شروع کن، یعنی با چپ به حریف درگیر شو و ولی با چپ حق نظر شروع میکند. این هم پهلو باشد امتیاز کامل حلال اتفاق میافتد. حق نظر نظرف در رقابت‌های داخل جمهوری خوش می‌درخشد. اکنون که گوشتین ملی ما بین المللی شد، شاید در صحنه رقابت‌های بین المللی بیرون از تاجیکستان هم در گوشتینگیری خوش بدرخشد. اما در جودو که یک مدت رقابت میکرد در رقابت‌های جهانی فقط در دور اول بازنده میشد، ولی امروز ما از موفقیتی او میگوییم، از کامیابیش میگوییم. باشد که این گونه پیشرفت داشته باشد در رقابت‌های دیگر. اکنون نوارهای سوس کرده شده را یک بار دیگر مشاهده میکنیم. به این ترتیب اتفاق افتاد. امتیاز اولی به وسیله پای گیر انداختن به داخل پای حریف. همان حلوک داخلی را ببینید چگونه خوب اجرا کرد. دست حریف را تا لحظه به زمین افتیدن خوب کنترل کرد، وگرنه اگر دست رو رها میکرد این اتفاق نمی افتاد. ببینید چگونه موفقیت آمیز است در حال اجرای فنون، فند و ترفند در صنعت کشتی و این وسیله در آمیختن به حریف به تعبیر سعدی خیلی ماهرانه خواهد بود. هر دو ورزشگر نماینده جمهوری تاجیکستان هستند. با یک تک سفید اسدالله موحدی و با یک تک سبز عبدالله عارف. With white jacta, representative from Uzbekistan, Urokov Yashnarbek. With green jacta, representative from اکنون دوری دویومی رقابت ها است دوستان عزیز، جایی که دو پهلوان غالب بعد از گذشتن مرحله اول بعد در دور دوم رقابت میکنند. ورزشگر ازبکستان یشنربک اوراقوف با لباسای سفید است. او در برابر هماوردش از قرقیزستان است. اسیلبک اولو جمالبک. و ببینیم اکنون در این مبارزه در مرحله دوم چه اتفاق می افتد. هر دو نیز ورزشگران ماهر بودند، ضربه فنی کردند رقیبانشان را در مرحله اول. اکنون مبارزه برای قپیدن. ببینید این ورزشگران که در رقابت‌های و ورود خوب و جواب محکم ورزشگر قرقیزستان، این وسیله از اصول‌های هستند که اصول‌های عنعنوی میگویند اینها را دوستان عزیز. و این ورزشگر قرقیز با ازبکستانی که رقابت میکرد، آنها در گشتین‌های ملی خود در کورش و کورش قرقیزی از این اصول‌ها بیشتر کار میگیرند، از کمربند قپیدند. این
اصول گوشتنی کمربندی هست که در گوشتنی تاجیکستان هم خیلی معمول است دوستان عزیز، و این رو از نوارهای آهسته خواهیم دید و مشاهده خواهیم کرد که چگونه از همون اصولهای کمربندی استفاده کردند ورزشگران در صنعت کشتی. از هر وسیله هم استفاده میکند و این هست فن و ترفندهایی که استفاده میکنند. ورزشگر ازبکستان ابتدا حمله کرد، بعدا ضد حمله صورت گرفت که در ضد حمله تعادل ورزشگر ازبکستان خوب برهم زده شد. ببینید هر دو از کمربندی هم گرفتند. این در جمهوری تاجیکستان در نوع گوشتنی کمربندی خیلی مشهور است و اکنون میباید که هماورد بعدی ورزشگر قرقیزستان را تا کمربند را به او واگذار نکند، وگرنه به این وسیله کار خوب خواهد داشت. دوستان عزیز، واقعا امروز این فضای متنطر رو وقتی میبینیم بار دیگر با شکرگزاری و با سپاس و صداقت و صمیمیت به دستاندرکاران مسابقات، با ویژه بر رئیس محترم شهر دوشنبه، با شهردار محترم شهر دوشنبه رستم امام علی واقعا عرض سپاس میگویم و تشکر میکنیم که این گوشتین ملی، این سنت اجدادی را با هدایت پیشوای معظم ملت محترم پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امام علی رحمان، این مسابقات و این سنت نیاگان مقام و مرتبه بین المللی گرفت و اکنون جهانیان به تاجیکستان می آیند تا این مسابقات را از نزدیک ببینند، در آن اشتراک کنند و همچنین این مسابقات در صحنه رقابت‌های بین المللی در خارج از کشور هم برگزار شود به نام گوشتینگیری. اکنون باز پهلوان تاجیکستان عمر رسولوف در برابر عمر بازاروف رقابت میکند. دو همنام در برابر همدیگر هستند. عمر رسولوف که در مرحله اول در برابر کرامت الله پیروز شده بود. کرامت الله حکیموف در فرم خوب به نظر می رسید، ولی در مرحله اول از همین عمر رسولوف ناکام مانده بود و هماوردی او ورزشگر ازبکستان باشد در مرحله اولی رقابت بسیار ماهرانه هنرنمایی کرده بود. دو عمر که در برابر همدیگر هستند، هر دو نیز در مرحله اول شایسته هنرنمایی کرده بودند و ببینیم این بار چه اتفاقی خواهد افتاد. عمر بازاروف ازبکستانی در مرحله اول ایدربک تاختربک از قرقیزستان را از قزاقستان را از صدر راه برداشت و ورزشگر قزاقستان هم واقعا ماهرانه عمل میکرد. و ببینیم اکنون از نگاه فنی کدام بیشتر کار میکند، عمر رسولوف یا عمر بازاروف. پرتاب سر شانه به سمت راست. عمر هم خوب کار کرد و با این دلیل با سبب کمکاری با عمر بازاروف یک آگاهی
عمر رسولوف که به نظر می رسید بسیار آماده بود در این رقابت ها، برای این رقابت ها، ولی در برابر ورزشگر ازبکستان کارش در هدف های قپیدن چندان موفقیت آمیز نیست. اکنون موقع پرتاب بالای شانه. اگر ورزشگر ازبکستان کار نکند در این بخش، این مراتبه هم کار نکند، احتمال دارد که آگاهی دویم به او داده شود و تنبیه بگیرد. با دلیل اینکه در جهد و تلاش گذشته عمر پرکارتر بود. عمر در اجرای اصولهای فنی یا فند و ترفندهای این گوشتی خوبتر کار میکرد، ولی تا آخرین نفس نباید حریفان ازبکستانی را نادیده گرفت، چون آنها نیز از نگاه فیزیکی خیلی تقویت یافته هستند. و پرتاب زیبای عمر و یک پهلوی خوب را میگیرد، یک امتیازی پهلو میگیرد که در صورت 1 دقیقه و 33 ثانیه تمام شدن عمر به مرحله سیوم می رود، به مرحله بعدی رقابت ها می رود. یک بار دیگر مخلصان ادعا دارند که آن حلال بود یا همان امتیازی کامل بود. اکنون عمر می تواند فقط بر راه فرار و گریز از حمله های حریف در این رقابت دستی بالایی را داشته باشد. 1 دقیقه کامل تا پایان وقت اساسی فرصت هست. هر دو نیز یک آگاهی دارند. احساس خطر برای عمر کمتر است از اینکه بر ضد حمله های حریف کار نکند. احتمال دارد که یگان حمله جوابی محکم هم و کار خوب میکند. شود نشود هم باید همین اصول های پرتابی رو اجرا کند. یک بار دیگر مشاهده میکنه و میبینیم و موقع قپیدن رو واگذار کرده و خودش هم ورود میشود. این کاری معمولی است. ورزشگر ازبکستان نباید نگران باشد که چرا چنین اتفاق میافتد. داوران در چی مورد قضاوت میکنند؟ آیا عمر کمکارتر بود؟ آگاهی دوم، چون اگر تنبیه باشد پس احتمال دارد که داوری کریگی لی جان گیل همچنین با داور عراقی دخالت کردند و ببینیم اکنون چی اتفاق میافتد. رقابت ادامه مییابد. 40 ثانیه پایانی، فرصت برای یک پرتاب دیگر. عمر وارد می شود. این کار خوب هست، جای نگرانی نیست. اما با ورزشگر ما با دلیل یک اشتباه دیگر آگاهی دوم را دادند و آن تنبیه شد و ورزشگر ازبکستان عمر بازاروف در این رقابت برنده می شود. اما گمان میکنم در اینجا داوران یک هم اشتباه هم کردند، چون ورزشگری که پرتاب داشت، امتیازی پهلو داشت، نباید با او اینگونه رفتار میشد. این از نظر بنده بود. اما ورزشگر ازبکستان چند مرتبه ادعا کرد که گویا عمر رسولوف کار نمیکرد، ولی به هر حال ورزشگر ما کار میکرد. اما حرکات دروغین اون رو به نوبت گرفته و او 3 مرتبه آگاهی داده.
ولی کاری یگانه خوبه که صورت گرفت همین پرتاب بالای شانه عمر بود. پهلو امتیاز داده شد. with representative India, Muchamed Siapur Rahaju. اکنون برای رقابت بعدی داوران هم عوض خواهند شد یا تغییر داور مرکز از ازبکستان هست، همراقل پیرمقلوف. معذرت، این ابراهیم کریموف است، داور درجه بین المللی از ازبکستان که با دو کمک داور در این رقابت قضاوت خواهند کرد. کمک داوران از تاجیکستان خسروشاه شایف و از ازبکستان همراقل پیرمقلوف هستند. و دور دوم رقابت ها دوستان عزیز، از افغانستان محمد فرید نظری در برابر قوی بازو قرار میگیرد. قوی بازو مسعود براتلی. هر دو ورزشگران هم در رقابت‌های مرحله اول ماهرانه رقابت کرده بودند دوستان عزیز. دیدیم که چگونه از اجرای اصول‌های معمول گوشتینگیری برخوردار هستند. ورزشگر افغانستان محمد فرید در مرحله اول بسیار پرتاب جذاب داشت و او در برابر حریفش از سنگاپور تیان حسن بسیار ماهرانه اصول‌های پرتابی را اجرا کرد. اما در اینجا ببینیم چه اتفاق می‌افتد. اکنون پیشاروی ورزشگری سفید پوش یک ورزشگر قوی بازو هست. تخلصی خوب دارد. در همان لحظه اول پایزنی خوب کرد. این رو حلال بها گذاری کردن. قوی بازو بار دیگر اثبات کرد که با اسم خودش متعلق است، یعنی عملش هم ربط دارد به نامش. با وسیله بازو کار کرد و پایش هم بسیار خوب عمل داشت. قوی بازو در این مرحله برنده شد. اکنون فرید محمد نظری از افغانستان از دور اول از دور دوم حذف شد و قوی بازو مسعود براتلی در دور دوم هم برنده شد. به مرحله بعدی رقابت ها خواهد رفت. دعوت کرده می شود و قوی بازو به مخلصان کمک میکند. پرچم هایی که از دست آنها افتید آنها را به دستشان میدهد در برابر آنکه یک تصویر خاطره‌ای میگیرد. عجب لحظه های تاریخی. حرمت و احترام و آن گویم اخلاق و آن جنبه های بشردوستانه که به وسیله ورزش هست اینجا به نمایش گذاشته می شود و نوارهای آهسته کرده شده را بار دیگر ببینیم که چگونه قوی بازو مسعود با یک پایزنی کوتاه کار را تمام کرد. با گیجای پای حریف ضربه زد. با قسمت بیرون با پای چپ بسیار خوب مشخص کرد که تعادل در آنجا هست و تعادل را خوب برهم زده توانست. به همین ترتیب در دور دوم با یک پیروزی آسانگذر از صد حریفش گذشت و به مرحله بعدی رفت.
اکنون رقابت ورزشگران در بخش بانوان را توجه خواهیم کرد، جایی که داور مرکز از عربستان این رقابت را داوری خواهد کرد. ورزشگر تاجیکستان آنچنان که مشاهده میکنیم یک ورزشگر ناماشنای هست و در دستاوردهایش هم دستاوردهای خوب دارد و ببینیم این اتفاق چگونه میافتد. در این رقابت اتفاقی که باید افتد پرتاب سر شانه به این وسیله باید باشد از سوی شاهیده قلندرova که در کارنامه دستاوردهای خوب دارد. و در برابر ورزشگر قرقیزستان است آلانا ریسکولبکووا. در دور اول ورزشگر قرقیزستان آلانا بسیار ماهرانه هنرنمایی کرد، حریفش از ایران را از صدر راه برداشته بود و ورزشگر ما در دور اول استراحت کرده بود. از این رو شانسی رسیدن به نشان طلا را بیشتر دارد شاهیده قلندرova و این فرصت ها را استفاده کند. تا اینجای مبارزه آنچنان که به نظر می رسد نتیجه برابر است، هم در تابلو یا نمولوحه ویژه و هم در ضمن رقابت. یک آگاهی به آلانا با سبب کمکارتر بودن در این رقابت. بعد از این رقابت‌ها مراسمی گشوده شوی این هم رقابت آخر خواهد بود دوستان عزیز قبل از رسمی گشوده شوی. بعد از این رقابت رسمی گشوده شوی یا مراسم افتتاحیه برگزار خواهد شد. مراسم افتتاح شدن این مسابقات که اولین مسابقات قهرمانی آسیا هست. شاهیده قلندرova در حال درخشندگی بود و بعد از مراسم تقدیم جایزه ها نیز رقابت ها را مستقیما منظور هواداران و علاقمندان خواهیم کرد. امروز سالن برگزاری و پرتاب زیبای شاهیده یک امتیاز پهلو یا حلال، داور اشاره حلال میکند اما بله حلال، داور حلال میگوید. خیلی خوب کار کرد شاهیده قلندرova، یک امتیاز جذاب و دیدنی کامل رو به دست آورد و همین ترتیب به مرحله بعدی می رود. شانسی دریافت نشان را دارد، شانسی رسیدن به عنوان قهرمانی را دارد شاهیده قلندرova. دوستان عزیز نوارهای سوز کرده شده را می بینیم و بعد از آن اگر رسمی گشوده شوی مستقیما منظور شود دوستان عزیز آن را با هم می بینیم، پیگیری خواهیم کرد و خلاص در طول روز با مخلصان و هواداران گوشتینگیری خواهیم بود و شبکه تلویزیونی ورزش مهمترین رویدادهای ورزشی روز را پیگیری خواهد کرد و امروز هم مهمترین رویداد ورزشی این مسابقات است. مسابقات قهرمانی کشتی آسیا، اولین مسابقات با تعبیر معمول چمپیونات آسیا آید به گوشتینگیری در تاجیکستان. دوستان عزیز یک لحظه بنده کریم خان بیگمتوف با تشکر از همکارانم از بخش تکنیکی با شما خیر و خوش میکنم و تا فرصت پخش بعدی با شما خواهم بود.
کوروش یک سال بعد از زادروزی فرزندش کمبوجیه در سال 159 پیش از میلاد بر تخت انشان تکیه زد و تنها در پی 20 سال
سپاس و تشکر. نوروز هم جهانی شد و چکن نیست نفوذ بین المللی گرفت. گوشتینگیری هم در عرصه جهانی شهرت مردم تمدن آفر تاجیک را باری دیگر هم معرفی میکند. دوستان عزیز، مهمانان عالی قدر، تاریخی طولانی داشته گوشتین ملی ما را وادار می‌سازد که در این روز نشاط و برگزاری نخستین چمپیونات آسیا به صحیفه های اول و بنیاد ورزش باستانی مردم تمدن آفر تاجیک یک بار دیگر توجه کنیم. حالا فیلم مستند تاریخ گوشتین ملی را یک جایه تماشا میکنیم. Dear friends, distinguished guests, the country's old history of national wrestling prompts us on this day to recall the first page of the first Asian championship and the foundation of the ancient sport of civilized Tajik. Let's watch together a documentary about the history of national wrestling. نیاگان ما برای بهداشت سلامتی و نیروی جسمانی و همیشه آماده بودن به دفاع مرز و بوم و مردم خویش اصولهای گوناگون ورزش امثال دویدن و جهیدن، نیزرانی و شمشیرزنی، گرزپرتایی و کمانبری، اسبدوانی و چوگانبازی، گشتین و شناوری و دیگر نوعهای ورزش را انکشاف می‌یابد. گوشتی اصلا این کلمه پهلوی است، از این هم پیشتر بود و معنایش خیلی محاربه کردن است. گوشتین ملی تاجیکی از دوره که تاجیکان هستند گوشتین ملی هم هست. همین گوشتین ملی خودش یک ورزشی بگیم بسیار زیبا است. ورزش قدیمی است، تاریخ بوی دارد. سر اول گوشتین ملی ما در دشت و دهات، در بالای سبزه، در دامنه کوه برگزار می‌گردد. جان هر رنگ نشان از آدمان میماند، نقشی قدمی ما به جهان میماند. تاریخ بشریت ثابت می‌نماید که اولین نشانه‌های گوشتین هنوز از زمانهای جامعه ابتدایی و ما میراث مانده است. آدمان برای دریافت نمودن رزق روزی از مبارزه تن به تن با حیوان‌های وحشی و مبارزه گروهی گذشته، در مجموع آهسته آهسته هم خود را و هم مناسبت‌های جمعیتی را تغییر دادند. پیدایش گوشتین بیشتر به جنگ و یا مبارزه تن به تن برای نفوذ وابستگی دارد. نخستین گوشتینگیرهای رمزی این جنگ تن به تن آدم و حیوان می باشد که این مبارزه برای حیات بود. بعداً با انکشاف شعورناکی توده آدمان به نفر اطاعت می کردند که از نظر جسمانی با قوت و آنها را سروری کرده می توانست. انتخاب چنین سرور بیشتر در جنگ و یا قوا آزمایی معین می گردید و همیشه از شخصی دست بالا آدمان ترس و وهم داشتند و یا احترام می‌کردند. از زمانی که اتنونیمی تاجیک پیدا شد، همین گوشتین با نام تاجیکی دیگر در دنیا آمد. این عصر سال 624 میلادی هست، وقتی که در یکاولنگ افغانستان خیلی باستانشناسا در گفتگو می‌یابند در یک سنگ نامی کلمه تاجیک نوشته شده بود.
ابوعلی ابن سینا فیلسوف، شاعر و طبیب ممتاز است که تا امروز عالم علم را با فراخی علم و جهانبینی بزرگ و گشودن رازهای نهانی عالم انسانی در حیرت گذاشته است. وی بهترین و بزرگترین اخبارات را درباره دو نمود گوشتین تاجیکی در قانون طب شرح و بیان نموده است که تا امروز مهمیت خود را گم نکرده است. ببینید که در عصر ده ابوعلی ابن سینا درباره دو نمود گوشتین می‌نویسد، یعنی که همین گوشتین کمربندی که در شمال تاجیکستان امروز رواج یافته است و گوشتینی که امروز در جنوب تاجیکستان و دیگر قسمت‌های دیگر است و دیگر ملت و خلقیت‌های در آسیای مرکزی این گوشتین به طرز خودشان، مثلا ازبک‌ها نام دیگر گذاشتن، قزاق‌ها نام دیگر گذاشتن، اما اصل این گوشتین اصلی همون گوشتین تاجیکی است و ما گفته می‌توانیم که گوشتین تاجیکی مادری تمام گوشتین‌های جهان است. حسین واعظ کاشفی نیز در فتوتنامه سلطانی فرموده است: اگر پرسند که گوشتینگیری علم است یا عمل، بگوی علم است مکترین و هر آنکه نیز آموزد ممکن بدان عمل نکند و در این هنر علم نبود عمل نتوان کرد. پس علم و عمل به هم آراسته است. در بسیار سرچشمه‌های تاریخی و ادبی نیاگانمان وصف جوانمردی و قهرمانی، میدانداری و گوشتینگیری با سخنان بلند دریافتند که این رمز دلباختگی تاجیکان و این نمود ورزش است. از جمله حکیم ابوالقاسم فردوسی در شاه اثر خویش می‌فرماید: کسی که به کشتی نبرد آورد سری بهتری زیر گرد آورد. شاهنامه این جوهری اساسی پهلوانی را در تاریخی مثلا گذشته ما و امروزه شده به مردم می‌دهد و میگوید که این پهلوانی تنها پهلوانی نیست. در یکی از شاهبیت‌های از خاطرم برآمده است در آنجا که معناش همیشه است، مثلا گوشتین نه اون مسئله هست که یک کس رو از بالا به زمین افکنید. گوشتین یا که گوشتینگیر یا پهلوان آن نفری هست که بر سر غضب خودش مثلا غالب می‌آید. پهلوان محمود خوارزمی یکی از بزرگان دنیای علم و ادب مردم تاجیک تباری آسیای مرکزی و پهلوانان جوانمرد و نامدار عصر 13 و 14 می باشد که با اشعار ناب و نقش پهلوانی خویش به دنیای معانی مردم شرق تأثیری بزرگی گذاشته است. وقتی که این منطقه ها رو مغول‌ها ضبط کردن، قریب تمام نمودهای ورزش در ایران کبیر از بین بردند و پهلوان محمود خوارزمی یگانه متخصصی بود که صاحب زورخانه بود. این زورخانه‌ای که ما امروز داریم همین زورخانه‌ها را میبره میسازد در اونجا و مردم رو باز برمیگرداند با همون کباده بازی، با خود همون چرخ چمنی، با خود همون گوشتینی که در داخل همون گودی گوشتینگیری میگیرن. او این مسئله بود که واقعا با واسطه پهلوان محمود خوارزمی به وجود آمد و پهلوان محمود خوارزمی یک بسیار پهلوان با قوتی بود که از روی با قوتی و زوریش و در ایران پوریای ولی میگفتند. گوشتینگیری با مراسم و عنعنات مردم تاجیک ارتباط زیست دارد. خاصه در فصل بهار، در جشن نوروز، در برابر اجرای رسم و عنعنه‌های دیگر در ویشانه‌ها برگزار کرده میشد که هدف اساسی آن به هم آوردن آدمان، شادی کردن و از هنرنمایی پهلوانان دور و زمان بهره برداشتن بود. نخستین بار طرح لباس گوشتین ملی از سال 2019 شروع گردید. اولا طرح لباس روی کاغذ آورده شد، پس آن در کامپیوتر کارکرد گردید. پیش از آن که ما گوشتین ملی رو اگر در عرصه بین المللی اگر معرفی کنیم، همچون گوشتین ملی گوشتینگیری، پیش از همه سر لباس، یعنی یک تکی گوشتینگیری و آهسته رفته سال به سال ما حرکت میکنیم که همین یک تکی ملی در تمام گوشه و کنار تاجیکستان همچون یک رمزی گوشتین ملی باید شناخته باشد. تمام پهلوانان جمهوری تاجیکستان با همین سر لباس باید به میدان برآمد کنند. اخیراً با دستگیری رئیس شهر دوشنبه و
федератсияи гӯштини миллии гӯштингирӣ либоси махсуси гӯштини миллӣ таҳризӣ гардида мавриди истифодаи варзишгарон қарор гирифт, ки аллакай чандин мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ бо ин либос баргузор гардид. ҳоло дар ҷумҳурии тоҷикистон гӯштини миллӣ яке аз сермухлистарин варзиш миёни мардум ба шумор меравад. Ҳамасола дар ҷашнҳои наврӯзӣ дар минтақаҳои гуногуни тоҷикистон мусобиқаҳои мардумии гӯштингирӣ баргузор мешавад. гурӯҳ одамон барои тамошои рақобатҳои варзишгарон меоянд. аз ҳунарнамоиҳои паҳлавонон мезавқанду шодишарики варзишгарони дӯстдоштаи худ мегарданд. сипосу ташаккур бори дигар ба ҳамаи шумо дӯстони азиз, меҳмонони олиқадр. рақобатҳои инфиродии паҳлавонони 28 кишвари қораи осиё дар аввалин чемпионати осиё оид ба гӯштингирӣ дар ин маҷмӯаи бошукӯҳ идома меёбанд. Dear friends and guests, welcome once again to the biggest sport complex in Tajikistan, and our tournament of the Asian Championship of Gustingiri will be continued. Thank you. аз сардовар ва ҳайати нафарони муваззаф шуда хоҳиш мекунем ки ба кори худ шурӯъ намоянд. We proudly ask our judges to start their work. In white, Tugilem number 2, representative from Islamic Republic of Iran, Aidivandi Pardis Isa, with representative from Vietnam, Du Suha. در وزن تو 65 کیلوگرم وخوری 4 یک نهایی دعوت کرده می شود. نماینده جمهوری عمان الفارسی محمد خمیس با نماینده جمهوری تاجیکستان مولا رجب خلیفاєв. Invite to Gilem number 1, representative of Oman, Al-Farsi Muhammad Khamis, with representative of Tajikistan, Mullah Rajab Khalifayev. Quarter final. Khalifayev, Mullah Rajab, Ingilem number 1. Ingilem number 1, central referee. Referee international category, representative of Uzbekistan, Sirojiddin Choriev.
با عرض سلام و احترام دوستان عزیز ادامه میدیم گزارش مستقیم خود را از چمپیونات آسیا با گشتنگیری. اکنون دو پهلوان بانویی که با میدان برآمدند با ادای احترام سبقت را شروع کردند. یکی نمایندگی میکند ایران را با لباس های سفید است و حریفش از ویتنام. دو ها جداگی سبز دارد و حریفش پاردیس ایسا که هر دو در حال سبقت را شروع نمودند. خیلی هم فرصت خوب برای پاردیس ایسا پهلوان بانوی که با جداگی سفید است. حالا فرصت خیلی هم خوب ولی در حال برطرف میگردد این حالت. دو زوها همون پهلوان بانویی که نمایندگی میکند ویتنام را. حالا امکانی خیلی هم خوب برای ایدی ودیلی پاردیس ایدی واندی. حالا یک پرتافتی خیلی هم زیبایی که پهلوان بانوی ویتنام دو زوها خیلی هم پرتافتی زیبا نشان داد که آن هم امتیاز حلال را به دست آورد و پیروز گردید. آن همین پهلوان بانویی که نامش دوسو است و نمایندگی میکند ویتنام را پیروز میگردد و با دیگر مرحله را ختم میگیرد. بیا دوباره توجه میکنیم با همون حالتی که چگونه پرتافتی زیبا کرد و از این مرحله به مرحله دیگر را خط گرفت. اکنون دو پهلوان بانوی دیگره که رهسپار میگردند با روی گلیم مرکزی. یکی نمایندگی میکند تاجیکستان را با لباس های سبز و حریفش ارتیکبایوا هلالا. پهلوان بانویی که نمایندگی میکند جمهوری ازبکستان را با آنمان یک تگ سفید است ارتیکبایوا هلالا و آن همین پهلوان بانویی که روی تصویرهای ما و شما است بیگ نظر و رو افزون. هر دو پهلوان بانوان با ادای احترام زیر وزن 52 کیلو سبقت را شروع نمودند. حالا در حال به هجوم میگذارد پهلوان بانوی ازبک هلالا ارتیکبایوا. ولی پهلوان بانوی ما نیز خود را خیلی خوب دفاع میکند و دوباره داوری مرکز اجازت برای گشتن گرفتن به هر دو پهلوان بانو میدهد. روح افزون بیگ نظرова پهلوان بانویی که نمایندگی میکند کشور ما را بر مقابل ارتیکبایوا هلالا. حالا هر دو فرصت انتظار میشوند برای پرتاف کردن و یک حالتی خیلی هم خوب که این هم امتیاز پهلو را به بار آورد برای پهلوان بانوی ازبک هلالا ارتیکبایوا. نوبت دیگر کمی به غضب میآید. اکنون پهلوان بانوی ما یک حالتی خیلی هم خوب ولی خود را دفاع میکند پهلوان بانوی ازبک
акнун як қадам ба пирӯзӣ меравад. Ҳилола Артекбеева, Ава Бегназарова, рӯафзун паҳлавонбонуи мо бошад. ҳоло барои ин имтиёзи паҳлӯе ки ҳарифаш аз усти тонидааст барои онро ҷуброн кардан талош меварзад, кӯшиш мекунад. хеле оромона гӯштин мегиранд ҳар ду паҳлавонбону. навбати дигар хеле ҳам имкони хуб барои Бегназарова. аввале дарҳол бартараф мегардад. ва дар ин ҷо акнун имтиёзи ҳалолро нишон медиҳанд барои Ҳилола Артекбоева. пирӯз мегардад ва ба марҳилаи дигар рохат мегирад ва мағлуб мегардад паҳлавонбонуи мо Бегназарова рӯафзун. дубора таваҷҷӯҳ мекунем ба наворҳои такрорие ки чегуна паҳлавонбонуи узбек Артекбоева Ҳилола тавонист бар муқобили паҳлавонбонуи мо ҳаракату партофтҳои зеборо нишон дод ва ӯ як қадам ба дигар марҳила мемонад. акнун ду паҳлавонбонуи дигаре ки ба гелеми марказӣ мебароянд. яке намояндагӣ мекунад ҷумҳурии ӯзбекистонро Чорева, Моҳинур ва арифаш аз Монголия Гамболт Гантсецек бо яктаги сабз аз Монголия паҳлавонбону Гамболт Гантсецек бар муқобили ин паҳлавонбонуи ӯзбек Чорева Моҳинур ҳоло сабқатро шурӯъ намуданд. паҳлавонбонуни Монголия ҳоло аз сониҳаҳои аввал худро хеле чусту чолок ва зирак нишон медиҳад. як ҳолати хеле ҳам хатарнок ҳам буд барои паҳлавонбонуи ӯзбек. ва дубора сабқат акнун идома меёбад. варзишгарони Монголия хеле паҳлавонони бо таҷриба ҳастанд ва дар навбати ин паҳлавонони ӯзбек низ хеле таҷрибаи бои гӯштинро доранд. ҳоло фурсат интизор мешавад. Чорева Моҳинур барои اجرای اصول کردن یکی برای پرتاب کردن دوباره سر زانو می‌نشیند. گامبولت گام سکسک در اینجا امتیاز بدن را نشان می‌دهد با پهلوانبانوی منگولیا گامبولت گام سکسک حالا گشته و برگشته پهلوانبانوی منگولیا گامبولت میخواد اجرای اصول کند ولی حریف ازبکش ماهینور چوره و نمیگذارد. نوبت دیگر کمر را خیلی مستحکم میگیرد ماهینور چوره و امکان خیلی هم خوب دارد برای پرتاب کردن. و حالا انتظار میشود این پهلوانبانی منگولیا
акнун бо имтиёзи як бадан пешсаф аст Гамболт Ганцексек ва Моҳинур бошад ҳоло равишу суръати гӯштинашро тағйир медиҳад. добора хост сари зону менишинад, вале хеле аз ҳаракатҳо ва аз партофтое ки Моҳинур Чореева мекунад. Гамболт Ганцексек бархурдор аст, пайхас намудааст ин ҳолатҳоро. сонияҳо ҳам пушти сар мешаванд, вале ҳарду дар ин ҷо имтиёзи сеюмин баданро ҳам нишон медиҳанд барои Гамболт Ганцексек ва навбати дигар фаъол мегардад акнун паҳлавонбонии узбек Чореева Моҳинур. акнун вақтро кашола медиҳад. Гамболт ҳарду паҳлавонбонон хеле хаста ба назар мерасанд ҳоло, вале бо вуҷуди ин Моҳинур Чореева ҳаракат мекунад ва паҳлавонбонии Монголия ҳоло усулҳои бардуруғро пеша кардааст. худро каме фаъолтар нишон медиҳад, вале албатта дигар сари китф менишинад. Гамболт ин паҳлавонбоние ки бо яктаги сабз аст. 40 сонияи дигар то ба анҷом боқӣ мондааст. вале ин паҳлавонбонии узбек Чореева Моҳинур ҳоло рӯбабох дорад. ӯро мебояд бо тамоми анамон ҳастияш, бо тамоми қувваву нерӯи иловагие ки дорад, гӯштӣ мегирад дар ин 20 сонияи дигар. Гамболт Ганцексек ҳоло бо имтиёзи 3 бадан пешсаф аст, як қадам ба пирӯзӣ мезанад. аввале Моҳинур Чореева мебинем дар ин 10 сонияи дигар чӣ гуна ва кадом ҳаракатро нишон медиҳад, вале 2 сонияи дигар фикр мекунам ҳеҷ натиҷае нишон намедиҳад барои ҳамин тар 2-1 вақт ба поён мерасад. пирӯз мегардад паҳлавонбонии Монголия Гамболт Ганцексек ҳоло пирӯз мегардад ва Чореева Моҳинур шикаст мехӯрад. Гамболт Ганцексек ана ҳамон аварҳои такрорие ки чӣ гуна паҳлавонбонии Монголия тавонист ин паҳлавонбонии узбекро шикаст бидиҳад. акнун бармегардем ба рақобати мардон зери вазни ҷамъи 86 кило. Ташенов Яболат
پهلوانی که با جداگی سفید است نمایندگی میکند قزاقستان رو و حریفش تشنف یاربالات بر مقابل خوراموف محمد کریم پهلوانی که با لباسهای سبز است حالا هر دو سبقت رو شروع میکنند و میبینیم که خوراموف محمد کریم بر مقابل تشنف یاربالات چگونه مهارت و چگونه استعداد و چگونه حرکت های خود را نشان میدهد حریفش کمی با قد و قامتش فرق میکند کمی بلندتر است نسبت به خوراموف ولی چطوره که آگاه هستیم از گشتین خوراموف محمد کریم خیلی هم گشتین خوب میگیرد و با پرتافت های زیبا حریفانش معلوم می نماید حالا میبینیم بر مقابل این پهلوان قزاقستانی تشنف یاربالا و اکنون انا همین گونه پرتافت های زیبایی که خوراموف محمد کریم نشان میدهد این پرتافت را ما انتظار بودیم در یک دقیقه وقت اساسی توانست حریف قزاقستانی اش را شکست بدهد خوراموف محمد کریم و به دیگر مرحله را خط بگیرد بیا دوباره توجه میکنیم به همان نمارهای تکراریه که خوراموف محمد کریم چگونه توانست با انا همین پرتافت زیبایش حریفش را شکست بدهد و به دیگر مرحله را خط بگیرد حالا اکنون دو ورزشگری دیگر که یکی نمایندگی میکند ازبکستان را با لباس های سبز محسن خسامدینوف بر مقابل پهلوان قرقیزستان تاکتاگانوف بگبالات با لباس های سفید است نماینده جمهوری قزاقستان تشنف یاربالات اکنون دعوت میگردند و علامه پهلوانی که روی اکران های ما شما است حسامدینوف محسن بر مقابل تاکتاگانوف بگبالات پهلوان قرقیزستان حالا سبقت را شروع کردند خسرو شایف داور مرکز این سبقت دو پهلوان را داوری میکند و حالا میبینیم که پهلوان قرقیز در حال به هجوم میگذارد و محسن حسامدینوف پهلوانی که در اکثر مسابقه هایی که در جمهوری تاجیکستان برگزار میگردد اشتراک میکند و خیلی هم هنر خوب هم دارد حالا میبینیم که در مقابل پهلوان قرقیزستان تاکتاگانوف چگونه مهارت و هنر و استعداد خود را نشان میدهد بگبالات بر مقابل محسن حسامدینوف حالا دست را خیلی مستحکم میگیرد محسن حسامدینوف
фурсатро интизор мешавад барои партов кардан. Бо як қадду қомати росто хеле хуб куштин мегирад Муҳсин Ҳисомиддинов. паҳлавонони зери вазни ҷамъи 86 кило. ҳоло интизор мешаванд фурсати муносибро. Токтогонов Бек Болот бар муқобили паҳлавони узбек Муҳсин Ҳисомиддинов. навбати дигар Муҳсин Ҳисомиддинов интизор мешавад, вале чӣ тавре ки мушоҳида мекунем паҳлавони Қирғизистон фаъолияташро нишон медиҳад. Токтогонов Бек Болот. акнун ҳолати хело ҳам хуб барои Муҳсин Ҳисомиддинов. аз пушти пои Ариф зарба мезанад ва як партофти хело ҳам хуб нишон медиҳад ки ин партофтро довари марказ Хусрав Шоев имтиёзи ҳалол ба ӯ гузорӣ мекунад. акнун пирӯз мегардад Муҳсин Ҳисомиддинов ва дар марҳилаи чаҳорякниҳоӣ ӯ рохат мегирад ба марҳилаи ниманиҳоӣ. бия дубора таваҷҷӯҳ мекунем ба анамон партофте ки Муҳсин Ҳисомиддинов чӣ гуна партофти зебо нишон доду ҳарифи қирғизистониашро аз сари роҳ бардошт. акнун даъват мегардад ду варзишгари дигар. Хуршед Маҷидов бо либосҳои сафед аст ҳарифаш аз ҷумҳурии исломии Эрон Шаҳбоз Варанлу Фарзин. ҳоло довари марказ ҳарду варзишгарро ба рӯи гилем даъват мекунад. Хуршед Маҷидов бо яктаги сафед ва бо яктаги сабз Шаҳбоз Варанлу. ҳарду паҳлавонон сабқатро шурӯъ намуданд. Хуршед Маҷидов паҳлавони ҷавон ва умедбахши тоҷик ки рақибонашро хеле бо партофту бо усулҳои зебо шикаст дод ва ҳоло мебинем дар муқобили ин паҳлавоне ки намедагӣ мекунад Эронро Шаҳбоз Варанлу чӣ гуна ҳунарашро нишон медиҳад. дар ҳол довари марказ сабқатро боз медорад. огоҳӣ нахустро ба паҳлавони Эрон нишон медиҳад. довари марказ ва як бори дигар сади зону менишаст Хуршед Маҷидов, вале ҳарифаш ин ҳолатро пайхас намуд. худро дифоъ кард. навбати дигар Хуршед Маҷидов хело ҳам имкони хуб дорад барои اجرای اصول کردن ولی اکنون یک حالته که برای خورشید مجیدوف خیلی هم خطرناک بود.
و در اینجا امتیازی پهلو نشون میدهند برای پهلوان ایران شهباز ورنلو. و اکنون خورشید مجیدوف رومه باید این پهلوی که حریفش از او ستانیده است او را جبران نماید. حالا وقت زیاد است. پهلوانی ما را میباید سر زانو بنشیند و حالا سبقت ادامه مییابد. اکنون سر زانو بنشیند دوباره خورشید مجیدوف. ولی در حال خود را دفاع میکند شهباز ورنلو. حالا 3 دقیقه دیگر به وقت باقی مانده است و این پهلوان ایرانی در مقابل پهلوان ما خیلی خوب ایستادگی میکند. گشته و برگشته سر زانو می نشیند. حلقه یک امتیازی ضروری پهلو را از پهلوان ما ستانیده است. نوبت دیگر خورشید مجیدوف. حالتی خیلی هم خوب، امکان خیلی خوب برای خورشید مجیدوف باید این ثانیه ها را از دست ندهد، زیرا ثانیه ها پشت سر می شوند. حلقه او با یک امتیاز پهلو رو به باخت دارد. حریفش شهباز ورنلو کمی قد و قامتش نسبت به پهلوان ما بلندتر است و از گلیم مرکزی بیرون میبارد. حالا شهباز ورنلو ادامه مییابد سبقت. حالا 2 دقیقه دیگر باقی مانده است تا به انجام این سبقت. خورشید مجیدوف نوبت دیگر سر کتف می‌نشیند و یک پرتافتی خیلی هم جالب و دیدنی نشان میدهد. این هم امتیازی پهلو را از حریفش می‌ستاند. بالاخره توانست پهلوان ما امتیاز پهلو را از حریفش ستاند. حالا در تابلو برای ما نشانه دادند این پرتافت را، ولی گشته و برگشته خورشید مجیدوف سر زانو می نشیند و او را می باید در این یک اکنون نشان می دهند. امتیاز پهلو را خورشید مجیدوف را می باید خیلی احتیاطکارانه گشتیم بگیرد، زیرا الکی برابر می کند. امتیازی پهلو رو می ستاند از حریفش، جبران میکند و داوری مرکز سبقت را باز می‌دارد. هر دو پهلوانان خسته به نظر میرسند، ولی با وجود این گشتین میگیرند. حالا هر دو خیلی آرامانه دست و گریبان یک دیگر را میگیرند. نوبت دیگر خورشید مجیدوف سر زانو نشست و حریفش از او خود را کنار میگیرد. حالا ثانیه های به شمار یک پرتافتی دیگر را خواست به انجام رساند شهباز ورنلو، ولی خورشید مجیدوف نیست این حالت را خیلی خوب پیخست کرد و
از این حالت با آسانی برآمد. حالا 20 ثانیه دیگر با یک پهلو و با یک آگاهی نشان میدهند در تابلو برای شهباز ورنلو و با یک امتیاز خیلی هم خوبی پهلو پیش صف است خورشید مجیدوف. و وقت همینطور وقت با پایان میرسد. خورشید مجیدوف اکنون پیروز میگردد. همه صداها و کفتگوبی ها به خاطر پهلوان ما خورشید مجیدوف است که توانست این حریف ایرانیش را از سر راه بردارد. کمی مشکل بود در اول ولی پیروزی است. یا دوباره توجه میکنه به همون پرتافتی اوله که پهلوان ایرانی کرد. امتیاز پهلو رو از خورشید مجیدوف ستانید و بعد از این انا این پرتافتی پهلوان ما خورشید مجیدوف که او را با پیروزی بود. اکنون دو ورزشگر دیگر کلا آمادگی میگیرن برای سبقت رو شروع کردن. پهلوانی که با یک تگ سفید است نمایندگی میکنه جمهوری اسلامی ایران را مراد جواد حیدرعلی. عارفش با لباس های سبز است نمایندگی میکنه تایلند را. یا آن کینازیب محمد جواد حیدرعلی بر مقابل یان آن کینازیب از تایلند سبقت را شروع کردند. در مرحله 4 یک نهایی وزن زیر جمع 86 کیلو. حالا خیلی آرامانه گوشتین میگیرند هر دو پهلوانان. پهلوانی که نمایندگی میکنه تایلند را یا آن کینازیب حالا در حرکت است. حالتی خیلی هم خوب برای پهلوان تایلند. اول مراد جواد حیدرعلی پهلوان جمهوری اسلامی ایران
خود را خیلی خوب دفاع میکند. در وزن تا 78 کیلوگرم در بخوری 4 در دفاع خیلی خوب است. بعد از همین بخوری تیاری بینند نماینده جمهوری اسلامی ایران احمدزاده رامین. حالا فرصت خیلی هم خوب برای پهلوان ایرانی. اول یک حالتی خیلی هم خوب و پرتاف میکند با وجود آنه که حریفش با قد و بست اندک از او فرق کننده است، بالا است و پرتافتی زیبایی نشون میدهد. مرادی جواد حیدرعلی. اول انتظار میشیم حلنامه داوران و داور کنجی رو. بیا دوباره توجه میکنیم به همان پرتافته که سر زانو نشست و یک پرتافته که فکر میکنم این امتیاز حلال بود. حواله در اینجا حلنامه داوران و همین طور هم میشود. امتیاز حلال داده میشود و پیروز میگردد پهلوان جمهوری اسلامی ایران مرادی جواد حیدرعلی. اکنون با سبب به میدان برآمدن حریفش پیروزی نصیب کریمزاد نوروز پیروز میگردد و به مرحله دیگر مرحله را خط میگیرد و سبب لب برداشتن حریفش پیروز میگردد نوروز کریمزاد.
اکنون دو ورزشگر دیگری که با روی گله میبراید با یک تگ سفید موسایف یسن و با یک تگ سبز نمایندگی میکند جمهوری اسلامی ایران را. هر دو پهلوانان سبقت را شروع کردند. یکی نمایندگی میکند قرقیزستان را و حریفش از جمهوری اسلامی ایران است که حالا هر حال با هجوم میگذارد. و اکنون ادامه میدهند هر دو سبقت را و یک حالتی خیلی هم خوب برای پهلوان قرقیز. حالا ورزشگر جمهوری اسلامی ایران است. خیلی آرامانه گشتن میگیرد. موسایف اسن بر مقابل پاکدل الیاس سبزعلی. حالا سبقت را شروع کردند. نوبت دیگر سر زانو می نشیند. موسایف اسن و اسن موسایف نیست در مرحله اول خیلی خوب درخشیده بود و پاکده الیاس سبزعلی نیست خیلی خوب گوشتین گرفته بود. اما حالا میبینیم در این مرحله چگونه هر دو بر مقابل یکدیگر گوشتین میگیرند. امکانی خیلی خوب برای اسن و یک پرتوفت دیگر نشان میدهد که علاقه امتیاز بدن را با پهلوان جمهوری اسلامی ایران پاکده الیاس سبزعلی نشان میدهد داور مرکز. حالا دوباره از جای برمیخیزند و سبقت را ادامه میدهند. نوبت دیگر پاکده حالا یک قدم به پیش است و پیروزی نزدیک می شود، ولی اسن موسایف نیست. پهلوانی قرقیز خستگیش را نشان میدهد در مقابل حریفش. نوبت دیگر اسن موسایف فعال میگرده و یک پرتافتی خیلی هم خوب نشان میدهد که امتیاز پهلو رو میستونه. دوباره با وجود امتیاز بدن داشتنش دوباره امتیاز پهلو رو میستونه از حریف قرقیزش. کم انتظار میشویم حالنامه داور مرکز و داوران کنجی را تا این پرتافته که پاکده الیاس سبزعلی نشان داد. دوباره توجه میکنیم با آنمان پرتافتی که از داخل پای این فکر میکنم امتیاز پهلو بود. بله اکنون ادامه مییابد سبقت. وقت زیاد است حالا برای این بدن و امتیاز پهلو رو جبران نمودنش برای اسن موسایف. البته دیگر خیلی حالت خیلی خوب برای اسن، ولی این فرصت ها را از دست میدهد، یعنی اینکه قواش بسندگی نمیکند برای اجرای اصول کردن، برای پرتاف کردن. خستگی هر دو ورزشگر به نظر میرسد. نوبت دیگر
гаштаю баргашта аз дохили пой ҳариф зарбаи хеле мустаҳкам мезанад ва акнун як партофте ки билохира имтиёзи ҳалолро аз ҳарифаш меситонад пакте Ильяс Сабзалӣ. чунин партофтҳои зебо таъби мову шумо бинандагони азизро хеле ҳам шоду болида мегардонад. акнун бохт мекунад Мусаиф Эсен ро ба бохт ва ҳарифаш пакте Ильяс Сабзалӣ пирӯз меояд. акнун ду варзишгари дигаре ки ба рӯи гилеми марказӣ мебароянд. Абдуллои Ориф бо ҷудогии сафед аст ва ҳарифаш аз Туркменистон бо ҷудогӣ ё ин ки бо яктак бо либосҳои сабз ба майдон мебароянд. намояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон Абдуллои Ориф бо яктаги сабз намояндаи Туркменистон. Бешимов Дурдимурод Бешимов бар муқобили паҳлавони мо Абдуллои Ориф дар марҳилаи чаҳор якниҳоӣ ҳоло эдомаи набард мекунанд. сабқатро шурӯъ мекунанд. акнун дарҳол ба ҳуҷум мегузарад варзишгари Туркменистон. аввале Абдуллои Ориф низ паҳлавоне ки дар марҳилаҳои гузашта хеле хуб дурахшида буд, ҳарифонашро бо партофту усулҳои хеле ҳам зебо шикаст дода буд. ва ҳоло мебинем дар муқобили ин варзишгаре ки намояндагӣ мекунад Туркменистонро Бешимов Дуртимурод чӣ гуна ҳунару маҳорати худро нишон медиҳад. Бешимов низ дар муқобили Абдуллои Ориф худро хеле фаъол нишон медиҳад. ҳоло эдома меёбад сабқати ҳар ду паҳлавон. ва як ҳолати хеле ҳам хатарнок барои паҳлавони мо Абдуллои Ориф. огоҳии нахустро ба паҳлавони мо Абдуллои Ориф нишон медиҳад овари марказ. ҳоло вақт зиёд аст, паҳлавони моро мебояд хеле хуб гӯштӣ мегирад, зеро ҳарифаш низ гаштаю баргашта сари зону менишинад. ҳоло ин як огоҳӣ барои паҳлавони мо ҳеҷ хатаре ҳам надорад. ҳолати хеле хуб барои партоф кардан, камаро хеле мустаҳкам мегирад ва ҳеҷ имтиёзе нишон намедиҳад. ва яку як бора довари марказ имтиёзи ҳалолро нишон медиҳад ба
реҷо каме интизор мешавем ҳалномаи доваронро, зеро ин партофт фикр мекунам ба биё дубора таваҷҷӯҳ мекунем ба анамон партофте ки на фикр мекунам ин имтиёзи паҳлӯ аст ва инро бале инро танҳо доварон ҳалнома инро мебаронанд. акнун идома меёбад сабқат идома меёбад. навбати дигар бешимов фаъолияташро нишон медиҳад, вале абдуллои ориф паҳлавони мо ро мебояд суръату ҳаракати гӯштинашро тағйир бидиҳад ва ҳамин тавр имтиёзи бадан нишон медиҳад барои паҳлавони туркменистон. бешимов ҳам имтиёзи паҳлӯро ситонидааст ва як имтиёзи бадан. ҳоло пешсаф аст. на фикр мекунам ҳеҷ имтиёзе ҳам нест. бешимов ҳоло хеле хуб гӯштин мегирад. абдуллои ориф ва ин партофте ки дубора паҳлавони туркменистон мекунад, ин имтиёзи паҳлӯ нишон медиҳанд. паҳлӯ акнун имтиёзи ҳалол пирӯз мегардад паҳлавони туркменистон ва паҳлавони мо абдуллои ориф мағлуб мегардад ва дар марҳилаи чаҳорякниҳоӣ бешимов дурдимурод пирӯз мегардад. дар ин вохӯрӣ ғолибият насиб акнун паҳлавоне ки бо ҷудогӣ сафед аст, зоиров чори ва ҳарифаш бо аз ҷумҳурии Эрон бо яктаги сабз аст. ҳарду бо адои эҳтиром сабқатро шурӯъ мекунанд. аҳмадзода резо сабзалӣ бар муқобили зоиров чори зери вазни 71 кило дар марҳилаи чаҳорякниҳоӣ сабқатро дарҳол шурӯъ намуданд. ҳоло имкони хеле ҳам хуб аз сонияҳои аввал фаъолияташро нишон медиҳад. зоиров чори паҳлавони узбек бар муқобили аҳмадзода резо сабзалӣ.
حالا دوباره سبقت ادامه می‌یابد. زویروف چوری با یک تگ سفید است. حریفش احمدزاده رضا سبزلی نیست. خیلی خوب ایستادگی میکنند در مقابل او. حالا از داخل پای یک ضربه خیلی مستحکم میزند، دوباره سر کتف می نشیند ولی فرصت را از دست میدهد. حالا هیچ نتیجه نشون نمیدهد داوری مرکز برای هر دو پهلوان. ادامه می‌یابد اکنون سبقت. حالا ما دوستان عزیز در تجلیل جشن با شکوه وحدت ملی قرار داریم. چون این مسابقات ها از جمله چمپیونات آسیایی که عاید به نمود گشتنگیری است حالا جریان دارد. از یک طرف ورزشکارانی که با کشور ما سفر میکنند از دولت صاحب استقلالمون دیدن میکنند، از طرف دیگر دوستی ورزشکاران مستحکم میگردد. و حالا چوری زویروف بعد از چند لحظه بر میگردد با حریفش احمدزاده رضا سبزلی. سبقت را ادامه میدهد. اکنون برمیگردد دوستان عزیز. زویروف چوری پهلوان ازبک برمیگردد و سبقت ادامه می‌یابد بر مقابل احمدزاده رضا سبزلی. بعد از عوض کردن نامون میانبندش پهلوان ازبک حالا سبقت را ادامه میدهند. زویروف چوری حالا امکانی خیلی هم خوب برای پهلوان ازبک اکنون کمربند رو خیلی مستحکم میگیرد و احمدزاده رضا سبزلی باشد خود را کنار میگیرد از این حالت. حالا یک نفسی تازه میبرد چوری زویروف و یک آگاهی نشان میدهد برای احمدزاده رضا سبزلی. داوری مرکز برای
камкориаш барои камфаъолияш. навбати дигар ҳар ду як зайли гӯштин мегиранд, иҷрои усул мекунанд. ва паҳлавони узбек имкони хеле хуб дорад барои партов кардан. як ҳолати хеле ҳам хуб, вале фурсатро аз даст медиҳад. каме дасташ лаб мебардорад. зоиров чорӣ бар муқобили паҳлавони эронӣ аҳмадзода ризо сабзалӣ. бия дубора таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳамон ҳолате ки чӣ гуна партов кард зоиров чорӣ. ва акнун сабқат идома меёбад. ҳар ду бо як суръати хеле ҳам баланд гӯштин мегиранд. навбати дигар ин партов талакаи имтиёзи бадан боғузорӣ мекунанд барои паҳлавони узбек чорӣ. зоиров нишон медиҳад. дубора сабқат идома меёбад. алакай дар сонияҳои башумор зоиров чорӣ як партофти хуб нишон дод ва имтиёзи паҳлуро аз ҳарифаш ситонид. ҳоло мебинем вақтро кашола медиҳад. سی ثانیه دیگر تا با انجام. اوله احمدزاده رضا سبزلی رو میبینیم. و آگاهی نخست را نیز نشان میدن برای چاره زایرف، ولی این آگاهی هیچ خطری ندارد، زیرا او علاقه امتیازی ضروری پهلو را از حریفش ستانیده است. با حالتی خیلی هم خطرناک در 8 ثانیه برای چاره زایرف بود. اما فکر میکنم دیگر 5 4 3 2 1 وقت با پایان میرسد. همینطور پیروزی نصیب پهلوان ازبک زایرف چاره میگردد.